من مشغول سرویس دادم به مشتری‌ها در رستوران بودم که ناگهان خوش‌تیپ‌ترین پسری که تا به حال دیده بودم وارد شد. قسم می‌خورم مثل یک شاهزاده به نظر می‌رسید. به خودم گفتم آروم باش سامانتا. با لبخندی گفتم میتونم سفارشتون رو بگیرم آقا؟ او گفت آره میخواستم. وای تو خیلی زیبایی. بعد ناگهان دستم رو گرفت و روی سینش گذاشت و گفت میتونی حسش کنی چقدر تون میزنه؟ من زمزمه کردم آره، لابد عشق در نگاه اوله. یه دفعه پرسید حوصلت سر رفته یا با دوستات شرط بستی؟ گفتم نه جدی میپرسم. او لبخندی زد و گفت نه شوخی نمی کنم، راستش دنبال دوست دخترم میگردم. چند دقیقه پیش دیدم وارد این رستوران شد. پرسیدم چه شکلیه؟ او موبایلشو در آورد و موبایلش در حالت دوربین از جلو بود و من عکس خودم رو در دوربینش دیدم. گفت فکر کنم پیداش کردم. من اونقدر غافلگیر شدم که عقب عقب رفتم و زمین خوردم. سلام، من سامانتا هستم. منو سم صدا میکنن. یه پیش خدمت نیمه وقت و یک عجیب و غریب تمام وقت. لطفاً لایک و سابسکرایب یادتون نره. نتونستم درست کار کنم چون اون پسر که اسمش آستین بود تا آخر شیفتم موند و فقط زل زد بهم. وقتی بالاخره رفت یه انعام خیلی بزرگ بهم داد. دنبالش دویدم و گفتم این یه شوخیه؟ میخوای با پول دلمو ببری؟ او با خجالت گفت نه، فقط میخواستم مجبور شی دنبالم بیای و با هم حرف بزنی. خیلی خجالتی شد و راستش بامزه بود. گفت امشب فقط به تو فکر میکنم. بعد هم چشمکی زد و سوار لیموزینش شد و رفت و من تمام شب فقط به این فکر میکردم که واقعا اتفاق افتاد. روز بعد در مدرسه بهترین دوستم گرت با یک جیغ گوشخراش اومد سراغم. گفت دختر باورت نمیشه کی تازه اومده تو کلاسمون. جذاب ترین پسری که تا حالا دیدم. یه اسنک خوشمزه واقعی. گرت 1 سال از من بزرگتر بود ولی چون با هم تو رستوران کار میکردیم صمیمیترین دوستای دنیا بودیم. گفتم آره باحاله، ولی فکر نمیکردم کسی از اون پسر پولدار دیشب جذابتر باشه. او با هیجان گفت اوه خدای من داره میاد این بر. سعی کردم آروم باشم اما وقتی برگشتم باورم نمیشد خودش بود، همون پسره از کافه. گفتم تو اینجا چی کار میکنی؟ گفت تازه به عنوان دانش آموز ارشد منتقل شدم اینجا. گفتم واقعی نیست، داری تعقیبم میکنی؟ او فقط لبخند زد، دستم رو گرفت و بوسید. گفت میبینمت زیبای من. وقتی رفت گرت انگار روح دیده باشه برگشت طرفم و گفت باید همه چی رو برام توضیح بدی دختر جون. منم کل ماجرای دیشب رو براش تعریف کردم و اون دیوونه شد. گفت خوش شانسی که از من خوشگل تری. پرسید خب حالا چه برنامه‌ای داری؟ آخ جون اون پسر کاملا عاشقته. اگه جای تو بودم همین الان باهاش ازدواج میکردم. گفتم هیچ برنامه‌ای ندارم، احتمالاً داره با هم بازی میکنه پس بیخیالش شو. اما گرت مطمئن بود که اشتباه میکنم. راست میگفت. اسم اون پسر آستین بود و هر روز میومد رستوران فقط برای دیدن من. توی مدرسه هم مدام به هم توجه نشون میداد. گرت هر بار که میدیدش شاد و ذوق زده میشد اما دخترها خیلی خوششون نمیومد. یه روز آستین منو دعوت کرد به شام و وقتی بالاخره قبول کردم منو برد به یه باند فرود. پرسیدم این جت خصوصیه؟ گفت شنیدم یه رستوران فوق‌العاده تو کره هست، خواستم با تو امتحانش کنم. گفتم کره؟ یعنی میخوای برای شام بریم به یه کشور دیگه؟ لبخندی زد و گفت فقط بهترین ها برای کسی به لطافت تو. وقتی بالاخره رسیدیم هنوز شوکه بودم. پرسیدم آستین تو میتونی هر دختری رو داشته باشی،
کسی که خوشگل‌تره، پولدارتره، پس چرا من؟ حتی چیزی ازم نمیدونی. او با لبخند گفتم که عشق در نگاه اول بود. برام مهم نیست که پولداری یا فقیر. فقط میخوام ازت مراقبت کنم. او به آرامی به سمتم خم شد و تارهای موی منو پشت گوشم زد. واقعا چرا داشتم مقاومت میکردم؟ او مهربون بود، دوست داشتنی و واقعا به من علاقه داشت. شاید باید به این رابطه یه شانس میدادم. خیلی زود من و آستین با هم صمیمی شدیم و راستش او از حد تصور هم بهتر بود. منو به مهمونی‌های لوکس روی قایق، کنسرت‌ها و شام‌های رسمی با دوستانش می‌برد. همه این آدم‌ها خیلی شیک و خاص بودند. من مدام احساس می‌کردم باید همیشه زیبا به نظر برسم، آرایش داشته باشم، لباسای خاص بپوشم و رفتاری از خودم نشون بدم که مناسب دنیای او باشه. من آستین رو واقعا دوست داشتم، اما در دنیای او حس می‌کردم خودم نیستم. یه چیزی بین ما کم بود، یه خلأ عجیب. یه شب ماجرا رو برای مادرم تعریف کردم. او لبخند زد و گفت وقتی برای اولین بار پدرت رو دیدم یه حسی به هم دست داد. قلبم داشت از شدت تپش میترکید. همون لحظه مطمئن شدم که او مرد زندگی منه. همون تپش تند قلب اون چیزی بود که در رابطه‌ام با آستین نداشتم. روز بعد در مدرسه دنبال آستین میگشتم که توی رختکن پیداش کردم، اما ظاهرش کاملا عوض شده بود. موهاش مشکی شده بود و کنار گردنش یه خالکوبی شیک داشت. خیلی جذاب شده بود، خیره کننده، نفسگیر. نکنه این همون حسی بود که مامان ازش حرف میزد؟ بی اختیار جلو رفتم و یه بوس کوچیک روی گونش زدم. او با تعجب پرسید این برای چی بود؟ لبخند زدم و گفتم امروز واقعا غیر قابل مقاومتی. این ظاهر جدید خیلی بهت میاد. اما اون فقط با نگاهی سرد و گیج نگاه هم کرد و بدون حرف رفت. چی شده بود؟ با تعجب و ناراحتی دنبالش رفتم. اون اصلا خوشحال نبود. گفت چرا دنبالم را افتادی؟ پرسیدم حالت خوبه؟ نکنه کاری کردم که ناراحتت کرده؟ با عصبانیت پرسید تو منو بوس کردی بدون اجازه. گفتم فقط یه بوسه روی گونه بود، تو که دوستم هستی. با تحقیر گفت تو رویاهات. قلبم فرو ریخت. زیر لب گفتم نمیدونستم انقدر بی‌ادب و بی احترامی. جواب داد آره هستم، حالا تنهام بذار. رفتم روی سکوها تا خودم رو جمع و جور کنم که دوباره دیدمش. یه دسته گل دستش بود. گفت گل برای یه خانم خوشگل. داشتم خفه می شدم وقتی دوباره اونو با موهای بلند دیدم. گفتم تو آستین هستی درسته؟ گفت چرا نباشم؟ خیلی گیج شده بودم. دستش رو گرفتم و کشیدمش داخل ساختمون. همون لحظه محکم خوردم به یکی دیگه، یه آستین ولی خوش‌تیپ‌تر. گفت اول که میخوای منو ببوسی، حالا هم که داری من تنه میزنی، یه ذره خودتو کنترل کن لطفاً. به این دوتا نگاه میکردم، هی اینو هی اونو. گفتم تو یه برادر دوقلو داری؟ آستین معذرت خواهی کرد و گفت معذرت میخوام که قبلا بهت نگفته بودم. آپولو از مدرسهش اخراج شده و امروز تازه رسیده. بعد رو به برادرش کرد و گفت دیگه با دختر من شوخی نکن وگرنه. گفتم هی من نمیدونستم که تو یه برادر دوقلو داری. آستین منو کشید کنار و گفت یعنی تو اونو جذابتر میدونی؟ گفتم شما که دقیقاً مثل هم به نظر میرسید، چیز خاصی نیست. آستین گفت باید از اون فاصله بگیری، اون دردسر درست میکنه. گفتم اصلا چرا باید بخوام با اون باشم؟ اما انگار دنیا میخواست همه چی رو پیچیده تر کنه. آپولو تو مدرسه قبلیش مردود شده بود، واسه همین تو همون کلاسی قرار گرفت که من بودم و بدتر از اون هم نیمکتی منو فراری داد و اومد کنارم نشست. گفتم ببخشید چرا اینجا کلی صندلی خالی ته کلاس هست؟ گفت فقط دارم بهت لطف میکنم، شاید دلت واسه داداشم تنگ شد.
باور کردنی نبود. ماجرا رو برای گرت تعریف کردم و اون فقط میخندید. گفت اوه دختر، فکر کنم سرت حسابی داره درد میگیره. واقعا همینطور بود. یه بار توی کتابخونه داشتم مطالعه میکردم که آستین اومد نشست کنارم. گفت هی، دنبالت میگشتم، چی داری میخونی؟ گفتم دارم درباره پرونده های ناپدید شدن توی مثلث برمودا تحقیق میکنم. گفت واقعا فکر میکنی اون پایین هیولای دریایی وجود داره؟ چرا این مزخرفاتو میخونی؟ بچه‌ای مگه؟ یهو کتابو ازم قاپید و پرت کرد اون طرف. از عصبانیت به خودم میلرزیدم. گفتم لازم نبود کتاب بندازی. گفت باید تمرکزتو بذاری رو چیزای جالبتر مثل من. کتابو بی خودن. گفتم همینه که هیچی حالیت نیست. برگشت و دید آپولو پشت سرمون نشسته و داره کتاب میخونه. قبل از اینکه آستین بخواد قاطی کنه، آپولو بلند شد و رفت. آستین داشت زیر لب غر میزد که برادرش چقدر افتضاحه و من داشتم به این فکر میکردم که چقدر جذابه. چند روز بعدش خیلی گیج کننده بود برام. هرچی بیشتر با آستین وقت میگذروندم بیشتر میفهمیدم که هیچ چیز مشترکی بینمون نیست. یه بار من رو مجبور کرد با او تنیس بازی کنم و فقط چند ثانیه بعد من مثل یه سبزی گندیده شدم. او عاشق ورزش‌های پرتحرک بود در حالی که من فقط میخواستم بخوابم. یه شب مرا به یه مهمونی برد. وقتی که او با دوستاش میرقصید من در گوشه نشسته بودم و احساس غریبی میکردم. چرا موسیقی باید اینقدر بلند باشه؟ همون لحظه گوشیمو باز کردم و با دیدن خبری تعجب زده شدم. یک شهاب سنگ ضبط شده بود و ظاهرا نزدیک همین جا فرود اومده بود. از کلاب فرار کردم و مستقیم به محل حادثه رفتم. وقتی به یک فضای باز رسیدم پسری رو دیدم که داشت ردهایی روی زمین رو بررسی میکرد. وقتی سرش رو بلند کرد و نگاهم کرد شوکه شدم. آپولو، تو اینجا چی کار میکنی؟ منو دنبال کردی؟ او گفت نه، اومدم شهاب سنگ رو ببینم ولی دیر رسیدیم. بچه های ناسا زودتر اومدن و بردنش. اونجا افتاده بود، حیف شد. شاید یه موجود فضایی هم این اطراف باشه. گفتم داری مسخرم میکنی یا واقعا به موجودات فضایی باور داری؟ او گفت شاید عجیب به نظر بیاد ولی آره، من باور دارم که ما توی این دنیا تنها نیستیم. موجودات دیگه‌ای هم هستن، فقط دولت‌ها دارن پنهانش میکنن. برای اولین بار لبخند زد و من دوباره اون هیجان عجیب رو احساس کردم. شروع کردیم به حرف زدن و واقعا لحظات خوبی داشتیم. به هم خوراکی تعارف کرد و وقتی داشتیم غذا میخوردیم ناگهان بلند آروغ زدم. گفتم وای ببخشید، ولی او فقط خندید و گفت منم بابت برخورد اولمون معذرت میخوام. فقط چون تو منو با برادرم اشتباه گرفتی تصمیم گرفتم اذیتت کنم. چیز مهمی نبود. بعد هر دو روی چمنها دراز کشیدیم و به آسمون خیره شدیم. همچنان در مورد موجودات فضایی، نظریه‌های توطئه حرف می‌زدیم. ناگهان او به سمتم چرخید و اون ضربان قلب تند دوباره برگشت. گفت خیلی خوشحالم که تو هم تنها نیستی. منظورم اینه که تو هم به این چیزا باور داری. فکر می‌کردم فقط منم. گفتم منم همینطور. داشتم در چشماش غرق می شدم که ناگهان به خودم اومدم. دیرم شده بود، مامانم منو میکشه. او منو رسوند خونه و وقتی رفت فهمیدم هنوز لبخند رو صورتمه. شاید فقط از این خوشحال بودم که کسی رو پیدا کردم که علایق مشترک با هم داره. آره، همین بود. از اون به بعد من و آپولو تو مدرسه به هم نزدیکتر شدیم و هیچ وقت موضوعی برای حرف زدن کم نمی آوردیم. وسط کلاس ها یواشکی برای هم یادداشت می فرستادیم. مثلا فکر میکنی واقعا چه اتفاقی برای پرواز MH370 افتاد؟ فکر میکنی بیگفوت واقعیه؟ واقعا اول مرغ بوده یا تخم مرغ؟
و جالب این بود که هر دوتامون عاشق کانال قصه شب بودیم. همیشه جدیدترین قسمت ها رو توی وقت استراحت توی یوتیوب با هم میدیدیم تا اینکه بالاخره آستین متوجه نزدیکی ما شد و حسابی عصبانی به نظر می رسید. گفت آپولو داره تلاش میکنه تو رو از من بدزده. گفتم چی داری میگی؟ اون برادرته، منم باید باهاش کنار بیام، درسته؟ گفت هر چی، فقط یادت باشه که تو مال منی. گفتم داری جوری حرف میزنی انگار منو صاحب شدی و اینو اصلا دوست ندارم. ناگهان آروم گونه منو بوسید و گفت منظورم این نیست، فقط خیلی دوست دارم. آپولو همیشه هر چیزی که مال من بوده رو میخواسته. شاید داره بهت نزدیک میشه فقط برای اینکه منو اذیت کنه. اما این حرفها اصلا شبیه آپولو نبود. من دوست داشتم اون دوست من باشه. یه شب آپولو اومد رستوران و منتظر شد تا شیفتم تموم شه و بعد منو یه جایی برد. گفت میخوام یه چیزی نشونت بدم. بعد از مدتی رسیدیم به یک زمین نزدیک عمارتشون. گفت اینجا آخرین جاییه که مامانمو دیدم. فرداش دیگه نبود. اینجا جای رد یه سفینه بود. اون موقع فقط 5 سالم بود، برای همینه که با خودم فکر کردم که فضایی‌ها بردنش. گفتم خیلی متاسفم، مطمئنم مادرت الان تو جای بهتریه. گفت ای کاش منم باهاش میرفتم. حرفاش مو به تنم سیخ کرد، اما قبل از اینکه چیزی بگم موضوع رو عوض کرد و گفت میرسونتم خونه. نمیتونستم از فکر آپولو بیرون بیام. داشتم عاشقش میشدم. پیش اون خود واقعیم بودم. باید با آستین حرف میزدم و رابطمون رو تموم میکردم. درست نبود که الکی امیدش رو نگه دارم. روز بعد کشیدمش به یک کلاس خالی. گفتم باید درباره یه چیزی حرف بزنیم. گفت بعداً، فعلا باید بیای امشب شام با ما باشی. بابام مشتاقه که ببینتت. اما من، گفت لطفاً بهونه نیار، یه شام فوق‌العاده برنامه‌ریزی کردم، خواهش میکنم. آهی کشیدم و قبول کردم. بعدش یه تیم استایلیست فرستاد خونه ما تا منو مثل یک دختر میلیونر آماده کنن. وقتی رسیدم رستوران فکم از تعجب افتاد. مامان و باباش مثل خانواده سلطنتی بودن. گفت مامان، بابا، میخوام با دوستم سامانتا آشنا بشید. اونا گفتن از اون چیزی که توصیف کرده بودیم خوشگل‌تره. خوش اومدی به خانواده ما عزیزم. با خودم گفتم خوش اومدم به چی؟ وقتی شروع کردیم به غذا خوردن یه نفر اومد نشست کنارم. نزدیک بود با دیدنش از تعجب خفه شم. آپولو بود. چرا اینجا بود؟ گفت ببخشید دیر رسیدم، ولی کسی اهمیت نداد. باباش همچنان در حال تعریف از آستین بود و گفت میخواد مدیر عامل آینده شرکتش بشه. اونا گفتن آپولو جان، تو هم باید دختری به زیبایی سامانتا پیدا کنی. آستین گفت متاسفانه برای اون هیچ کس به اندازه سم من زیبا نیست. قبل از اینکه دعوا بالا بگیره پیش خدمت یک پارچ آب میبر و ریخت روی لباس آستین. آستین گفت بریم یه رستوران بهتر، حتی میتونیم بریم یه شهر دیگه، من میتونم با هلیکوپتر ببرمتون. واقعا باور کردنی نبودن. رفتم دستشویی که آروم شم. وقتی برگشتم دیدم پیش خدمت پشت سالن داره گریه میکنه و آپولو کنارش ایستاده. گفت بفرما اینو بگیر، بابت رفتار زشت خانواده‌ام واقعا ببخشید. داشت یه انعام خیلی زیاد بهش میداد. قلبم آب شد. چطور میتونست انقدر با بقیه خانواده‌اش فرق داشته باشه؟ وقتی برگشتم بهشون گفتم که حالم خوب نیست و باید برم خونه. تو راه برگشت توی ماشین بالاخره با آستین حرف زدم. گفتم متاسفم ولی دیگه نمیتونم ادامه بدم. گفت چی؟ داری ازم جدا میشی؟ گفتم خیلی تلاش کردم ولی جواب نمیده. گفت این به خاطر اون پیش خدمت احمقه؟ گفتم حواست باشه چی میگی، منم یه پیش خدمتم، یادت رفته؟ گفت آها، پس این به خاطر آپولوه، دوستش داری؟ گفتم چی داری میگی؟ آستین گفت اون یه بیچاره است سامانتا،
تو هیچ آینده‌ای باهاش نداری. اون همیشه افسرده است. گفتم میدونی چرا اینطوریه؟ به خاطر مامانت. گفت منم مادرم رو از دست دادم ولی به زندگی ادامه دادم. اون فقط داره ادا در میاره. من اینجام از اون 100 برابرم بهترم. گفتم همه مثل تو بی احساس نیستن آستین. گفت بعد همه کارایی که برات کردم اون بدبخت رو به من ترجیح میدی؟ من عالیم و تو فقط یه پیشخدمت احمقی. ناگهان یه سیلی محکم بهش زدم و از ماشینش پیاده شدم. احمق. بعد از اون دیگه محل بهم نذاشت ولی اصلا برام مهم نبود. چیزی که ناراحتم میکرد این بود که آپولو هم شروع کرده بود به دوری کردن از من. خوشبختانه گرت کنارم بود وگرنه تا حالا دیوونه شده بودم. روزی کلاس ما مجبور بود در کنار دریاچه یک تمرین گروهی انجام بده. در یکی از بازی ها من با هر دو برادر هم تیم شدم. از بین همه آدم ها ما روی یک قایق کوچیک بودیم و باید ظرف 3 دقیقه 20 توپ پلاستیکی رو از داخل آب جمع می کردیم. فضا خیلی عجیب و ناراحت کننده بود چون هر دوی اونها وانمود می‌کردن که من اصلاً وجود ندارم. در حالی که داشتم دستم رو دراز می‌کردم تا یکی از توپ‌ها رو بردارم یه موج غیرمنتظره به ما برخورد کرد و من به داخل آب افتادم. شنا بلد نبودم. با وحشت دست و پا می‌زدم و درست وقتی فکر می‌کردم دیگه توان ندارم احساس کردم دستی قوی دور کمرم حلقه شد. گرفتمت. این صدای آپولو بود که به سرعت من رو به ساحل رسوند. با نگرانی به من نگاه میکرد. درست همون لحظه آستین با عجله اومد و اونو کنار زد و گفت سامانتا حالت خوبه؟ میبرمت بیمارستان. گفتم نه الان خوبم. گفت فکر کردم از دستت میدم. هنوزم دوستت دارم میدونی؟ گفتم ولی من دیگه تو رو دوست ندارم آستین. فکر میکردم پیامی که به آپولو دادم واضح بوده اما او بی هیچ حرفی دور شد. نکنه همه نشونه ها رو اشتباه برداشت کرده بودم. مطمئن بودم که اونم منو دوست داره ولی فقط داشت ازم فرار میکرد. بعد از آخر هفته وقتی به مدرسه برگشتم متوجه شدم آپولو توی کلاس نیست. روز بعدم نیامد. ناچار شدم از آستین بپرسم. گفت اون برگشت آمریکا. اینجا براش خیلی خسته کننده بود. بیخیالش شو. گفتم بیخیالش شو؟ واقعا باورم نمیشد اینجوری رفته باشه. هفته ها گذشت و خبری ازش نشد. مامان و گرت سعی میکردن حواسم رو پرت کنن و خوشحالم کنن اما من هر شب بهش فکر میکردم. خیلی وقتا با همون مزرعه‌ای که با هم رفته بودیم سر میزدم به امید اینکه یک دفعه جلوی چشمم ظاهر شه ولی هیچ وقت نیومد. چند ماه بعد آستین یه روز اومد سراغم و گفت باید یه چیزی رو بهم بگه. گفت آپولو به خاطر خسته شدن نرفت. اون از بچگی مریض بود. حالش بدتر شد و مجبور شد برای درمان برگرده آمریکا. با ناباوری بهش نگاه کردم. گفت آره به خاطر اینکه با هم به هم زدی ازت ناراحت بودم ولی حقیقت رو ازت پنهون کردم چون خودش نمیخواست بدونی. الان حالش کاملا خوبه. یه هفته است که برگشته. باید بری ببینیش. اشک توی چشام جمع شد. گفتم چرا با هم مهربونی؟ فکر میکردم ازم متنفری. گفت نه هیچ وقت. آره گاهی احمق میشم ولی واقعا اونقدر هم بد نیستم. فقط میخوام تو خوشحال باشی و داداشم. یه بغل سریع بهش دادم و با عجله رفتم به همون مزرعه‌ای که آپولو منو برده بود. اونجا نشسته بود دقیقاً توی همون نقطه. خودش بود. واقعاً خودش. گفتم آپولو. گفت سامانتا فکر کردم دیگه برای همیشه رفتی. گفتم خب موجودات فضایی خواستن منو با خودشون ببرن ولی من نرفتم چون نمیتونم یه نفر رو تنها بگذارم. گفت حدس میزنم کیو میگی. گفتم بهت یه سرنخ میدم.
اون یه عجیب و غریب دوست داشتنیه که فقط با بودنش زندگیمو روشن‌تر کرده. لطفاً هیچ وقت ترکم نکن. گفت ترکت نمی کنم. دوست دارم. میخوام تا ابد باهات همه رازهای دنیا رو کشف کنم. گفتم منم دوست دارم و آره بیا از هیولاهای دریایی شروع کنیم. او خندید و بالاخره منو بوسید.